تهمتونا کجاست این عددت؟ هیچی تو نمیخوام غیر غلطت. آتیشی ولی آبلات میده موج، غرقم تو جنگ سیل وسطت. این واسه جفتمون بود خطری که بزنم خزر و رو تن لود تیری. تا امروز که دلم پیرن تنت، سینم جره یقته. را میرم رو دل وطنت، باید دهن پاره پوره اصل وطنت به میگن حرف بزن قد شعر دهنم باز قد جهانت تو گل و لجنش. داد لالاف خواب لات تاولام کافتالام بدون گافتاولام میسوزه دل نافت و پام ابراهیم آتش شارلاتانام. روی قلبم خونه گرونه پسر فاصله با جوب پر خونه. نیمم وصله به داتا و راتا نیمه دیگم وصل دوره جنونه. من تو اصل ساقه های زرد و تبرم اما نگاه کن هنوزم نبض و بلدم. اصل اونایی که جبر رو بلدن بارونو میزنن جای ابر رو بلدن. تا نیمه دیگه همون زخمی شدن زمین نخوردن تو سختی و جنگ. تو میدونی تا سوزنم و نخ میکنم با تیکه تیکه های تنم رد میکنم. آستین پارت شر دهنه با اون سرت به غیر بدنت. دلم پیرن تنت سینم جره یقته. را میرم رو تن طاقت زیاد به کدوم سمت یادم نمیاد. اول این دفعه چطوری اولم دادین که عمری تلو میخورم. خوب لای دوتا خط جا نمیشن میزنم یه تنه به تنه ساختمونای گندتونم پا نمیشن. من رامو میرم ما نمیشن واسه سرم و سرکتون واسه قلب و ترکتون. منو جا ندین رو میزک هنرک شاعرک های بی دل و جیگرک نوکرکتون. منم شاعر امید و رشد توی عصر شمایی که خورشید و کشت. واسه بغض شبت امروز عصر شماست فردا صبح منه. تو عصر زابرا شدن اسیر اتفاق جاده ها شدن پناه به قیمت خون تو رگ. خوشحالم از بیخونه بودنم تو عصر پیشی به شرط پشت کردن. خوشحالم از عقب بودنم تو عصر اسمهای گنده تر از اسم انسان. خوشحالم از بیلقب بودنم تو عصر دعوت به سکون دردم مدادم. نشستم تا برسه قلبم بدادم. عصر شلاق‌های پرونده دار به جرم سکون زیر 100 ضرب آدم. خوشحالم من رشد و حرکتم که قطعش وعده ها تو گوشی نیست. ارزون ترینا خریدنی ترینان اون که قیمت داره فروشی نیست. عمری زیر آوارتون حالا آوارتون زیرم قسم به همین صدا آزارتون میدم. من عدلم یه طرف کفم من قد رپم بلندم قد لبخندم روی رخ لیلا چه جور. همین اسم کوچیکم زور کیهانتون ادونه دونه خراشای قلبم بسوزم. میام آسموناتون رو بره هم بدوزم تا نیمه دیگه همون خیاموناست. اصلی ترین قطب تربیتم با تنی زخمی تر از امنیتم. عشقای دیروز امروز سیلابتونه آستین پارت شره دهنه با اون سرت به غیر بدنت. دلم پیرن تنت سینم جره یقته. این یه تیکه از کار بود که حذفش کردیم در واقع جز حذفی ها بود ولی گفتم الان یه تیکه بخونم همینجوری.